Rıza değil mi? İşte Rıza. سریعتر آقای خواهش میکنم سریعتر. کجا میخوای بینی خلیزه خانم؟
آقا احمد لطفا خرید سردشه، آتیش رو بذار جلوتر که گرمش بشه. آقا احمد شما مگه نمیگی خدیجه رو دوست داری؟ لاقل بذار کمی گرمش بشه، واقعا سردشه. من بینام چه چیزی تو؟ او کاری که من چه راستی چه به؟ ما چند چه؟ تو خود نگفت در بینام بخوام من بینام بخوام. احمد روز احمد گفتم ماما حتی اگه بینام پیدا کنم اگه من خسرم نبود ما حاضر باکسیم. ولی وقتی فهمیدم دست خود با سامی افاده وقتی فهمیدم همه چیز سر خودم نجرم. میره همش تقصیر خودم که رو برای سام اگه بینام بخورد میدیدم تو خواهمون باید چرا بینام رو بکنم. جلاقی هم من خود پای خود جیب به اصلا تو نمون. الان روزات سام میگم. هم زندگی مانه خراب کردی هم زندگی دیدم. مثل ما سام زندگی خراب بود. زمینی خواهد باید زمینی. نه همه الان خالد کنی با هم عروسی کنی تموم نقشه خراب همه چیز تموم میکنی را. هر سال نوستان همچی. خود من بینام من نبیدی کنی بره. تو خود میخی هر چی بخواه سرخدی. نمیخوام. الان این زن چش دو حد دزار. هر موقعی زنی اون موقع چون زندگی همه بینام بید. آزاد سه بینام تموم دست بینام آنیه بس آزاد کنم نه چی در سر دارم سر بینام الان آزادش کنم سام حتی همه چی دوهش بیام هم نکن یه دست اشاره کنم دوی ما بنام یه کنه حالا اونو جفتنه برای هنشو پاری کنه نه نخوام یاغت سینه فکری و قدیمیه چطوری باید کنه ریختن خود میدونی اگه ما هم یه با حامی و زیبا کنیم وقتی دیدن با کنه بود سیسی ادیسی سیسی نمیفهمی با بینام آنیه سیسی دوست در اون روز قرار میشه بعد این اتفاق میفته یه مشکل نمیشه همین الان هم اتفاق جینوبی همین الان قوی که باید وسیله برسه زندگیمون من به اینا آسیبون سام هم زندگیش راجع چی خبر میشه همه بدبختی کشین این زندگی شده نسبت داره اشاره تا ام بخیر باید برسه میلیده اینو باید میرسه این همه باید چک کردیم از زندون هم برای آسان میدیم آقا الان هم رومان بخواه اشارت کرد اشتباه چون کنه آزاد شدم دفعه بعد اشتباه میکنم چند صحبت نواسط خواه اینو بیارم خفه بود خیلی خانم میخواد چیکار کنم؟ من نمیدونم چیکار کنم. کلیدای ماشینم ازم گرفته، اگه بخوام برم اونجا خب نمیتونم دیگه. با چی میخوای بری؟ بذار به داخل کل، بذار به داخل کل. نه نمی
من واقعا نمیدونم این چه عشقیه که احمد به شما داره. احمد میخواد با شما ازدواج کنه، خود چه جوری توقع داره؟ خیلی من شما رو باز میکنم. خب سریعتر آقایون، خواهش میکنم سریعتر. کجا میخوای بینی خدیجه خانم؟ خدیجه خانم صبر کنید. خدیجه خانم آزاد شدی؟ آزاد شدی نه؟ آزاد شدی نه؟ خودش چند این آزاد کنی؟ چند این آزاد کنی؟ ها؟ چند این آزاد این کار شما اشتباهه. چند این آزادش کنی؟ کار شما اشتباهه. چند این آزاد؟ بشکن! نرتادشو! نرتاد. محمد این کار شما اشتباهه. آزاد شدی چی؟ چند این آزاد کنی؟ ایگان چند گین آزاد کنی؟ چند گین آزاد کنی؟ چند گین چطور خیلی آزاد کنی؟ Pasama.
Nasıl kıdıyama? Sana kim bırakma? Sana kim bırakma? Kim bırakma? Verga! Daha ya var en az olsa bir not saat günü. Bir de digo. Hadi bırak. Hadi bırak. Nasıl kıdı? Doğu tezgiye zor beni al. Beni al koyne. ايه؟ ما انا قلت يوم ورقه ما انا قلت وش خلاص كل ما تاخذ شرط شنو تبي سيمو صار شرط شنو سيمو اه راجل رافض ايش؟ تمام هذا يسوون وين الشرط شنو؟ ودي كده احسن خدمه شو بدي لو كنت راضي باي بنا بينام تشي تو ما اساسا ديبو انا قلت من واقع تاريخ وصفه بدل سيسي غير ما بينهم بينهم شيء تاكسي قدامه انا تاكسي قدامه غسل قدي انا غسل يا اخو لما اقول ترى فوتشني بدل ما تسكنوا سي وين ساعتكم ما تسكنوا ما تسكنوا ما انا تاكسي ختم ما انا تاكسي الو گوش شما نده شما هر تو بیار داره شما سن جمعه کجاست هر تو بیار داره امیر معتز اولا الان برام تیار تایید الان برام تیار تایید به حج از به کار بگو دیوونه رو آگوره دیگه دیگه هیچ کار داره نه بیشتر شد یکم دیگه حتما دیگه وقتی فیلم بلا سر یکم دیگه دیگه خشیار هم از نه خشیار هم از زاد میچشی خشیار هم ساخت میچشی دیگه اینو من زنده کنیدو خشیار گم تاکسی کمی که مرو زمان مای کلبنا بایستم چلا بیسیم زنده کنیشی خون کرد اما رو باید آن سال میشه که بعد داره بیرون فیس
بس برو بري يوم فا يتسطو يا خويا انا عارف هاد الفيديو خويا موقعی که خواستید بدون کردی و هر هفته نفتی به بینامه دستیم چی بود؟ چند بار بعد مذهب خوی شد چقدر مذهب خوی شد خوبی بشه چند بار اومد وقتی دنبال بینام گشته باید چی کار چه ایتونه بسی بزنه دو ایم اشتباه چون تا اشتباه چه نقصی نامی من نقشه گاهی بیانم چند بار بعد گفت انا اشتباهی احتمال بدوستم انا اشتباهی الو زینب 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 الو زینب خديجة دشمن اومده ايوه ما صاص وقت ما انا في الصاص دشمن ايوه في صاص وقت دشمن اومده احمد بگو چی؟ باید گم نیبو گفت اون فقط یه شرط داره چه شرطی؟ فقط چه تو بخوای شرط کنی؟ بلش کن احمد عاشقات بلش کن بلش کن نگو رضاعتی دیانیدی رضاعتی دیانیدی اما ما حرف بزنم ما هرچی حرف بزنم گفت ما تکیلی بعد گفت ما تکیلی میشد گفت رضاعتی دیانیدی بیشتر زا رضاعتی دیانیدی رضاعتی دیانیدی
بیا که تاقی خور دو ساعت بیاد احمد از من فقط برای با سان صحبت که بگه فقط یه راه داره تا زمان که به ما تعهد داریم ما قبول می‌کنیم هم کار داریم براینا Let's go! Işıra. İzaza. Işıra. Işıra. اینو با داخل اینو چه دار لباسی دار بپوشی باید در زاد عرض برا برا برا
من سختی میشه بده قال نهی آه بازم بی بیشتر بازم الو بگی ما نمیتونی کلا بنام محافظه نکنید الان بنام با بسیار راکده امروز را صبح هفته آزاد والله آزاد امروز را صبح هفته آزاد یعنی که زاداری سراغت آزاد دوره با خریده همیره و دیگه از باید بعض مدده بویسه تا کاری که روزات اندامی چرا که تاشو شد بله بله بویسه بله بله آگه اخی من امروز آسوب آزاد میکنم باش منتظر کنم خدا حافظ روزادی هم سخت میشی بهتر تو نبی یه همه روز او بزنیم تو خفه تو کنی وطنا ها دیگم آخر دست مدی میدون چی برده نام شده را همه چه نکنی ببار میده همه چقدر روزادا سامان داد چلک به نام امور روی کنیم سید میتونم زمین کنم سه حاضری همه سختی میشه تو حاضری بود برام زندون سره بکن وطنم حاضری بود زندون باز بریم بینام که اصلا علی باید که معلم هم میشه واسطه اما تو بابا تو بلای فرمان اوه یا چی ماشین میگه وای ماشین گوره که قضاوت چواجده بچی سعی چله چمون بچنی میره چی نبا برو خدا برو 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 هیدا هیدا بود آخر هیدا بود آخر وای وای اون نقشه که گفت انداز من روز سخت بزنم Sen zaten go. tamam. Emil! Ah, benaume demo. Benaume demo. Alan uyku çevriyor. Daha böyle. Yine benaume sektiva.
بریش نمون سلام بمون ها يلا بريش ولا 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 ركضوا رجع سلطان